आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. چطور میتونید همچین تصمیم بزرگی برای زندگیم بگیرید؟ آخه چرا متوجه نیستین؟ من نمیتونم بدون مینا زندگی کنم. شما الان بهشون زنگ بزنید. همین الان زنگ بزنید بگید که این ازدواج کنسل نشده. چطور میتونید همچین کاری بکنید؟ نفسم داره بند میاد، جونم داره از دستم میره. من خیلی ناراحتم. من میمیرم. آخه چرا نمیفهمید؟ هرچی سر شما اومده به ما چه؟ برای کی به جای عبدالله دارید ما رو تنبیه میکنید؟ مینا که باعث ازدواج عبدالله نبود. هر کاری هم با شما کردن، مادر بزرگ کرد، عمه کرد. من و مینا که نکردیم. پس برای چی ما داریم تنبیه میشیم؟ چرا اینقدر ساکت نشستی؟ یه چیزی بگین، یه جوابی بهم بدین. نمیتونید با هم این کارو بکنید. این همه یاد خاطرات بدتون میافتین. غم و غصه منو نمیبینین؟ اذیت شدنمو نمیبینین؟ شما هر چی بگی، بقیه هر چی بگن، من با مینا ازدواج میکنم. نمیتونم عشقمو به خاطر دخترتون و خاطرات قدیمیتون فدا کنم. کی عروسی میکنی؟ خیلی زود، هر چه زودتر بهتر. پس بیا بریم وسایلمون رو جمع کنیم. خیلی فرصت نداریم. باید هرچه سریعتر از خونه داوود بریم. این چه ظلمیه؟ برای چی منو تو این امتحان میذارین؟ تو رو خدا مامان، منو تو همچین آزمایشه سختی نندازین. ازدواج ما دوتا رو هم از این ترازو بیرون بکشید. من شما رو هم همونقدر دوست دارم. نه پسرم، تو اونقدر هم که میگی ما رو دوست نداری. اگه دوست داشتی اون وقت به تنها خواهر خودت نمیگفتی دختر تو. غم قصه های زندگی منم اونقدر برات بی اهمیت نبود. واقعا ما الان نباید دیگه تو خونه ای تو باشیم. تو خیلی از ما دور شدی. عشق مینا تو رو کور کرده پسرم. هم کور شدی، هم حافظت رو از دست دادی. مادر و خواهرتو فراموش کردی، فقط مینا تو ذهنت مونده. من نباید تصمیم میگرفتم، تو باید تصمیم میگرفتی که گرفتی. خب باشه، منم تصمیم تو قبول دارم. ما اصلا تو رو اجبار نمی کنیم. از امروز ما برای تو مردیم و تو هم. اگه بخوامم اون کلمه رو به زبون بیارم از ذهنم بیرون نمیاد. تو خودت یه زندگی جدید بهم دادی، ولی بسه. نه دیگه دنبالمون بگرد، نه هیچ نسبتی با همون داشته باش. این چه حرفیه میزنید؟ این چه حرفیه میزنید آخه؟ من چطور میتونم بدون شما زندگی کنم؟ شما مادر منی. میتونی، خیلی راحتم میتونی. زندگی بدون من اصلا سخت نیست. شما میدونی که من چقدر دوستت دارم، میدونی؟ خیلی زیاد. نه پسرم، این تصورته. این حقیقته. اگه این حقیقت بود الان به همچین روزی نمیافتادم. دارم بهتون میگم من اصلا نمیذارم که شما جایی برین. پس باید هزینه زندگی کردن با ما رو بدی. قبول میکنی؟ همه زندگیم اونا شکستم دادن. یک بار، فقط یک بار بذار من ببرم. منم طعم اون پیروزی رو بچشم. حالا که قراره یه مرد محکم پشتم وایسه، بذار بفهمم حمایت یه مرد چیه. آخه چرا همه زنها میخوان پدرشون، شوهرشون، برادرشون، پسرشون رو تو چنگ خودشون بگیرن؟ چطوری اونا اونقدر دورشون میگردن و هر خواسته خوب و بدشون رو قبول میکنن؟ منم میخوام که طعم اون دعاهایی رو بچشم که زن برای لذت بردن از زندگیش بدون توجه به خواست خدا از دهنش بیرون میاره. اگه از امروز به بعد حرف ازدواج با مینا رو به زبان بیاری، من اینطوری برداشت میکنم که داریم میگی ما از این خونه بریم.
داوود هیچی بهتون نگفت؟ هیچ صحبتی نکردی؟ اون فقط داشت با تعجب مامانشو نگاه میکرد. وقتی داشتم میرفتم امید داشتم که بیاد دنبالم، ولی نه دنبالم اومد نه پیش مامانش رفت. فقط همونجا وایستاده بود، سردرگم و ناراحت شده بود، هیچ حرفی نمیزد. دنیا عجب گرده، برنده رو بازنده و بازنده رو برنده میکنه. من هیچ وقت فکرشو نمی کردم که خدا یه روزی بیاره و که منم مجبور بشم جلوی گیتی سرمو خم بکنم. میفهمی چی میگم؟ من شخصیتمو جلوی گیتی مخفی کرده بودم، ولی روش شد، اونم با حقارت از روش رد شد. میفهمی؟ اون زنی تو رو پس زد که همه یه جوونیشو به خاطر چاپلوسی من با دست و صورت شستن و حمام کردن و تر خوش کردن شما گذرونده. مینا، از امروز به بعد اگه تو دلت حتی یه ذره برای مادرت احترام قائلی، پس داوودو فراموش کن. در موردش حتی فکرم نکن دختر. این که خودتو سر پا نگه داری خوبه، ولی این که خودتو ذلیل کنی ظلمه. میبینی اون بدون اجازه مادرش با این که یه مرده نمیتونه یه قدم جلو بذاره. پس تو هم به خاطر مادرتون رو فراموشش کن. فراموشش کن دخترم، دیگه حتی بهش فکرم نکن. زنای خانواده های پست همه یه کاراشون پسته. اون چی فکر کرده؟ یعنی بدون پسرش تو مجرد میمردی ها؟ پسری که میبینه مادرش انقدر پشت سر حرفای بد میزنه و هیچی نمیگه، بعدن چطور میتونه یه شوهر خوب باشه؟ مامان چرا به حرفت گوش دادم ها؟ چرا گوش دادم آخه؟ چرا گوش دادم؟ چرا آخه؟ باید بیشتر حواسمو جمع میکردم. باشه آروم، باید حواسمو جمع میکردم. لطفاً عصبانی نشین، فشارتون میره بالا. این حرفا رو ولش کنید. مینا، نمیخواد اینجا بشینی یا منو آروم کنی. دل خودتو از دست داوود آزادش کن دخترم، چون اگه الان همه طلاهای دنیا رو هم به پات بریزه، من تو رو بهش نمیدم. اصلا امکان نداره. خیلی سبک شدم مینا. تا حالا هیچ کسی اینطوری با هم حرف نزده بود، هیچ کس. به جون خودت قسمت میدم دیگه هیچ ارتباطی با داوود نداشته باش، خواهش میکنم. هیچ ارتباطی نداشته باش. قیافشم نمیخوام ببینم. باور کنید من اصلا قصد بدی نداشتم. ما
هیچی از این قضیه نمیدونستیم. مامانم هم اصلا خبر نداشت. ما دوتامون این خبر رو شنیدیم و شوکه شدیم. دختر من دیگه هیچ نسبتی با عبدالله نداره. تو اگه دختر من باشی رابطتو با عبدالله به هم میزنی، داداشتو ول میکنی؟ اگه شما بخواید خب ولش میکنم. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते सिलसिले तोड़ गया. مینا خواهش میکنم، من هیچ ربطی به این تصمیم ندارم. لطفاً گوشیتو جواب بده. خفه شو. خفه شو. نمیخوام هیچی بشنوم. نمیدونم چی بگم. نمیدونم که چی میخوام. یعنی تو نمیدونی داوود که صدا چطوری دلمو اسیر خودش میکنه؟ ولی فقط تو که نیستی. مادرم هم گردنم حق داره. باشه برو وظیفتو انجام بده. بذار منم وظیفه‌مو انجام بده. कितना आसान था तेरे हिज्र में मरना जाना, फिर भी एक उम्र लगी जान से जाते जाते सिलसिले तोड़ गया. ماشاءالله دخترم چقدر خوشگل شده. خدا کنه بختتم مثل خودت انقدر قشنگ باشه عزیزم. داوود و خانواده‌اش هم دیگه قدر تو بدونن برای همیشه. داوود منو خیلی دوست داره مامان. فقط شما دعا کنید که دل زنده‌ای هم نسبت بهم نرم شه. در مورد عشق مردا نباید انقدر مطمئن بود دخترم. عشق مردا مثل فصلا عوض میشه. مثل هوا یه بار گرمن یه بارم سرد. علتش هم حتما به نظرتون زنده‌ایه. آره؟ معلومه. بس چی میشد اگه میومد تولدت بهت یه تبریک میگفت حداقل ها؟ مامان عبدالله هم به دیبا تبریک نمیگه. خب ما که میریم به دیبا تبریک میگی. پس با هم دیگه بی حساب میشیم. از طرف ما عبدالله نمیاد ما میریم، از طرف اونا داوود میاد اونا نمیان.
یه ذره تحملمون میکنن، ما هم یه ذره تحملشون کنیم. میدونی تو این حساب کتابای زندگی کوچکترین اشتباهی خیلی از صفحاتو خراب میکنه. راستش منم خیلی نگران این صفحه ها هستم مامان. اون مادرشو خیلی دوست داره. اون منم خیلی دوست داره. باشه، خدا این عشقتون رو حفظ کنه دخترم. آمین. ولی یه چیزی از من یادت باشه، هیچ وقت خودتو بین اون و مادرش نذار، فهمیدی؟ مردا همچین مواقعی ممکنه خیلی بی‌انصاف بشن. تو اومدی پسرم؟ سلام عرض شد. علیک سلام. میگم خدای این چرا یه دفعه داره با لبخند نگاه میکنه ورپریده؟ شما منقدر نترسید. بلدم بین روابطم تعادل برقرار کنم. اگه چیزی از حاضر شدنت نمونده دیگه بریم. آره؟ بریم. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشد. سلام علیکم. سلام زنده. سلام. چطوری؟ ممنونم. عزیزم، شهربانو چطوره؟ خوبه ممنونم. چرا دیگه خونمون نمیاین؟ تو هم خیلی وقت بود نیومده بودی. آره خب، دنیایی تو فقط محدود به داووده، خودم میدونم. ولی همونقدر که سعی میکنی دلشو به دست بیاری یکم به فکر ما باش. امروز تولد میناست مامان. میخواست امروز بیاد شماها رو ببینه. جدی؟ چرا یادم ننداختی؟ صبح بهتون گفته بودم. دست این حافظم چی کار کنم؟ اینقدر چیزا تو دلم هست یادش کنم که دیگه جایی برای یادآوری اتفاقای خوب نمیمونه. خیره، بیا اینجا. تولدت مبارک. ممنونم زندگی. تولدت مبارک مینا. ممنونم. بس دیگه عزیزم، اینقدر ناراحت نباش. اشتباه من بود، الکی بردمت خونم. شب به این خوبی داشتیم، حالا موقع برگشت اینقدر ناراحتی. باشه ببین، من از طرف اونا عذر میخوام. خواهش میکنم، من شرمندم. لطفا. داوود، من حالم اصلا خوب نیست، منو برسون خونه. عمرن برسونم تا وقتی حالت خوب نشه همینطوری تو خیابونا میچرخیم و کل شب رانندگی میکنم. خب میخوای چی کار کنم؟ برات به زور بخندم تا منو برسونی خونه؟ باشه، ولی جدا نمیتونم اینطوری ناراحت ببینمت. نمیدونی چقدر ناراحت میشم. جدی میگم عزیزم. چی کار کنم که خوشحال بشی؟ دقیقاً اینه قبل، همونطوری که قبل اومدن به خونمون بودی. مامان از کجا میدونه که پسرش همش داره سعی میکنه دل مینا رو ببره؟ با ناراحتی اون ناراحت میشه و با خوشی اون میخنده. اگرم مینا یه بار با روی باز پسرش رو نگاه کنه دیگه کل روز کیف بچهش کوک میشه. اگرم یه اشک از چشمش بیاد کل شب خوابش نمیبره. مامان که این چیزا رو نمیدونه. راستی ببین مینا، دوست دارم، خیلی دوست دارم. ببخشید، عشق من یکی دیگه است. چی؟ مگه از نشم رد چی؟ مینا خانوم، چرا میخوای جون یه بدبخت رو بگیری؟ عجبا. اینطوری نگو، اون خیلی برام عزیزه.
اون یعنی که من که اینو نگفتم. ولی من این فکر رو کردم. ولی من اینو نگفتم. آها، به خاطر حرف مامان داری ازم انتقام میگیری. نه، انتقام نمیگیرم. فقط دارم اینو میگم که یکی رو خیلی دوستش دارم. باشه بس کن. خودم میدونم شوخی میکنی، ولی خیلی شوخی بد و مسخره‌ایه. حتی از حرفی که مامانم بهت گفتم بدتره. با این حرفت منو خیلی زیاد اذیت کردی. اصلا میدونی چیه؟ نظرم عوض شد. میریم خونه. باشه؟ خوشحالی الان؟ منو اذیت کردی؟ داوود، تو که میدونی شوخی کردم چیه مگه؟ برای چی بدت اومد؟ باشه بابا، ببخشید. داوود ببخشید دیگه. تو که میدونی منظورم خودتو بودی، دیگه چیه؟ باشه بابا، منم تو رو دوستت دارم. منم دوستت دارم دیگه. باشه، تا وقتی قبول نکنی منم خونه نمیرم. همینطوری رانندگی کن. مینا، یه لحظه وایسا لطفا. چرا؟ چون من دلم میخواد. ولی من حتی دیگه دلم نمیخواد ریخته تو ببینم. همچین چیزی ممکن نیست. خودم اینو میدونم. لطفاً اینجا جای این حرفا نیست. خب پس باشه، بیا بریم یه جا بیرون. مامانم اجازه نمیده. اونم برای من خیلی عزیز و محترمه. منم همون فداکاری رو دارم میکنم که تو کردی. مینا، این نامزدی از طرف من تموم نشده. جدی؟ دیگه باید همه جا جار میزدی تا همه بفهمن. دیگه هیچ وقت سر راهم نیا. خودت میدونی که این دست من نیست. لطفاً شماره‌تو بهم بده. عمرن بدمش، چون اینم دستور مامان منه. لطفاً مینا، لطفاً یه ذره به حرفام گوش کن. من وقت ندارم. باید مامانمو ببرم بیمارستان. چرا؟ عمه چه شده؟ از وقتی تو خونتون ذلیل شد و برگشت خونه افتاده تو جاش. فشار خونش تنظیم نمیشه. نتونست علتش رو تحمل کنه. منم اگه تو رو ببینم ناراحتیش بیشتر میشه. منم اصلا نمیخوام این کارو بکنم. واسه همین اگه من و تو با هم قبلا هر ارتباطی داشتیم، دیگه از امروز به بعد دنبالم نیا. برای خوشبختی دخترم خود من چند بار به خاطر رفتار خودم و مادرم ازش عذرخواهی کردم، ولی اون بازم مثل هر دفعه دست بر نمیداشت. اگه امروز مامانم یا برادرم زنده بودن، اون میتونست اینطوری خوردم کنه و از خونش بیرونم کنه. بعدم نوربانو، من میخواستم خودم برم بچه داداشم رو خواستگاری کنم و بیارم عروس خونم کنم، ولی وقتی پسرم حرفم رو گوش نداد چی کار باید بکنم؟
منو خیلی سبک کرد و از خونش انداخت بیرون. خیر، اشکالی نداره، حتما خیرم تو اینه، ولی طوری که دل دخترمو شکونده و خارش کرده. میدونی کل روزو همینطوری الکی تو خونه میشینه. صبح وقتی بیدار میشه چشماش برق ندارن، ولی برای دلخوشی من الکی لبخند میزنه. بعد داوود، کسی که انقدر دایه عاشقیش میشد، همینطوری عین دیوار ساکت وایستاده بود. لالشم اگه یه قدم جلو اومده باشه یا سعی کرده باشه نگه هم داره، میفهمی؟ نه دیگه چیزی نگو شهربانو. نیت تو صاف بوده، بقیه‌ش رو بسپر به خدا. ما به اندازه کافی عذرخواهی کردیم. دیگه این که مادرمون چه رفتاری داشت فقط خودش میدونه. ما سعیمونو کردیم جبران کنیم. بعدم ببین گیتی دیگه تو دلش چیزی نیست، دلشو صاف کرده. تو هم دلتو صاف کن. من از وقتی این قضیه رو ازت شنیدم یه لحظه هم آروم نداشتم. پدر فهدو در آوردم که منو زودتر بفرست پیش خواهرم. اون بیچاره هم خیلی وقت نداره، تازه بیزینس رو شروع کرده، همش سرش به اون گرمه. خدا رو شکر بلیت پیدا شد و منو فرستاد بیام. اون هم یه نفس راحت کشید. مامان، خال شمایی؟ کی اومدین؟ همین الان رسیدم دخترم. خاله چرا به من نگفتین؟ می اومدم دنبالتون. دیگه همونجا تاکسی گرفتم اومدم، برای همین بهت نگفتم، وگرنه دوست داشتم زودتر ببینمت. مرسی، ممنونم. باشه دیگه گریه نکن، خدا بهت صبر میده. دخترم یه پسر بهتر از داوود پیدا میکنی. خیره، بگین واسه چی یکی دو روز زودتر خبر ندادین؟ انقدر یهویی. مامانت خبر داشت که من یه روز تو هفته بالاخره میام. دیگه فقط یه دفعه فرستادم. حالش چطوره؟ خیلی خوبه. دخترم من از راه به این دوری اومدم، یه چیزی درست کن بخورم. یه چای یا قهوه برام بیار. ببخشید، الان میرم میارم. زود باش دیگه، کیکو ببریم بریم شام بخوریم. اگه زودتر میفهمیدم که عبدالله داره میاد زودتر حاضر شده بودم. بله معلومه، اومده پاکستان دیگه، بایدم حاضر میشدی. مینا باید زودتر به هم میگفتی دیگه، یکم بیشتر به خودم میرسیدم. معلوم نیست الان چه شکلیم. خیلی هم خوشگلی، اصلا نیاز نیست کاری بکنی. بزن بریم، داوودم داره میاد. اوه خیلی خوب خبر داری نامزدت کی میاد کی میره. از لحظه هم خبر داریم. پاشو بریم. بازم عطر بزنی؟ نه دیگه بسته، پاشو بریم. خوبه؟ پاشو دیگه، تولدته. بریم. زود باشین کیکو ببریم. عبدالله، کیکو که بریدیم بعدش میریم شام، باشه؟ عبدالله امروز خیلی باید سر حال بشی. ببین یه کاری کن، منو بی خیال شو، میخوام برم خونه، خیلی خوابم میاد. یعنی چی؟ امروز تولد دخترمه، حرف خواب ما با پیش من نزنیم. خب که چی؟ عجب گیری کردیم ما. باشه، تولدت مبارک. عبدالله پاشو بیا اینجا بشی. پاشو دیگه، آفرین، بسه. پاشو بیا. باشه بابا، حالا میام.
تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت مبارک دیبا، تولدت مبارک. ماشاءالله ماشاءالله باشه. لبخند. لطفاً بخندی. میدونم نمیخوای ریختم و ببینی، ولی من کس دیگه ای رو ندارم که بتونم قصه هامو بهش بگم. دیبا، اگه تو بدونی من چقدر ناراحتم، چه عذابی دارم میکشم، شاید بتونی کمکم کنی آروم بشم. جایی که میخوابم نرمه، ولی خوابم نمیبره. کل شب به نگاه کردن به سقف میگذره. از همه چیز بدم میاد. همه چی به نظرم زشته، قناسه، بیرنگه. خنده که هیچی. چند روز صدای خودمم نشنیدم. دیبا، تو میتونی از این رنج نجاتم بدی. خوشحالی تو دست من نیست، ولی خوشحالی من دست توه. با مامان حرف بزن، راضیش کن، اون حرف تو رو گوش میده. تو رو خدا دیبا، منو از این رنج نجات بده لطفاً. داوود، خودت میدونی حرف همیشه حرف مامانه. منم نمیتونم عوضش کنم. خودت میدونی یا مامان، من همین الانشم مردم. لطفاً بیشتر اذیتم نکن، لطفاً. شبیر، های باتام، چند بار بگم تو اتاقم صابونه نیار؟ کی فرستاده؟ آقا خانم براتون فرستادن. برو بهش بگو نمیخواد انقدر حواسش به من باشه. ببینم ماشینم کجاست؟ بردم گذاشتم سرویس بشه. کی گفته ببری؟ چند بار بگم اول از من بپرس بعد ببرش. به جز اون ماشین تو هیچ ماشین دیگه ای راحت نیستم. اینجا هر کی هر کاری دلش میخواد میکنه. حرف گوش نمیدن. چند بار بگم تو اتاقم صبونه نیارم؟
کی فرستاده؟ آقا خانم براتون فرستاده. برو بهش بگو نمیخواد انقدر حواسش به من باشه. دیشب اومده بود پیشم که چه کمکی میتونم بهش بکنم. منم گفتم من تو کار تو و مامان دخالت نمیکنم. معلوم نیست این طوفان کی تموم میشه. یه راه خیلی ساده‌ای داره. شما اینو زنش بدین. قبل از اینکه مینا با یکی دیگه عروسی کنه، شما زودتر دامادش کنید. حداقل یه ذره احساساتش کنترل میشه. اون قبول میکنه؟ مامان با همون روشی که مجبورش کردین مینا رو ول کنه، با همون روش هم برای ازدواج راضیش کنه. نمیتونستی برای جبرانم که شده به مامانم احترام بذاری؟ ماها بدیم دیگه. مادر بزرگم، مامانم، خالم شماها رو اذیت کردن دیگه. پس چرا میخوای ارتباط داشته باشی؟ برای اینکه من نمیتونم بدون تو زندگی کنم مینا. من واقعا متاسفم عزیزم. من بدون تو قطعا میرسم ته خط. نمیتونم بدون تو کاری کنم. همه چی برام مسخره شده، به درد نخور شده. کل روز الکی میشینم تو دفترم و هیچ کاری نمیکنم. میخوام ببینمت لطفاً. میخوام ببینمت تا یه راهی برای این مسئله پیدا کنیم. من با تو به جون خودت قسمت میدم دیگه هیچ ارتباطی با داوود نداشته باش. دیگه هیچ ارتباطی نداشته باش. قیافشم نمیخوام ببینم. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.